Who is this man? He's actually Rondi. Rondi Jamal, my brother. Hey, man. You're married without my permission? No, we're not married. What? Ronnie's actually my partner. Partner? Do you lie with this man, Rondi? Your silence has answered my question. Samia? I'm going to talk to Ron. Jumu'ah is now over. Your Rondi must decide. Well, I know. I'm going to give his answer when he tells me. I'll let you know. No need. We all go together. Oh, wait. It's better if I go by myself. Yalla, yalla. Call the others. This is crazy. Oh my God. I don't even know what to say about this. Oh, look, I love you. I really do. But I'm in a very bad marriage with, unfortunately, my wife. Look at me. It's my business manager. I just need some more time. You know, then you have just 3 days, or you would like to be stoned to death. Then I'll see how that complication does to your career. I'm out of here. When am I going to see you? You gotta do better than that. You know what? I was going to surprise you when I got back from San Francisco, but... Mansion? What about 5 minutes? Just give me an hour or so I can tidy it up, and I'll text you the address. Okay. تو اینا رو از کجا بلد بودی؟ خونده بودم. میدونی من یه عادت قدیمی دارم. هر جایی که برم تا میتونم در مورد اونجا اطلاعات به دست میارم. در مورد مهاجرتم من به اینجا که دیگه اطلاعاتم خیلی مفصل بود. سلام رضا جان. سلام. چطوری؟ مشکلی پیش اومده؟ والا مشکلی که تو بتونی کمکم کنی نه. یه فیلم بردار لازم دارم. فیلم بردار؟ مگه مارک فیلم بردارتون نیست؟ کلکی در کار نبود. هر دومون داشتیم استفاده میکردیم دیگه. همه چی خوب بود تا اینکه شیطنت من گل کرد. شیطنت؟ چیکار کردی؟ کار بدی نکردم که. فقط اتفاقی که افتاد جالب بود. مامانم همش ازم میپرسید کارم چجوریه، سخته، آسونه. خب منم برای اینکه بهش نشون بدم چی کار میکنم اومدم از خودم در حین فیلم برداری و گزارش‌ها فیلم گرفتم. چی داری میخندی سپیده؟ چی به این فیلمی که از خودم گرفتم. چه فیلمی؟ ببینم. دوم چی؟ دوم بدگل بودن. بدقولی دیگه چرا؟ خب از صبح تا حالا قراره بهم بگی چه خبره، ولی به خصوصیات خوبه تو هم باید 2 چیز اضافه کنم. روزا بیا اینجا، این موافقه. زود بیا. بچه یه خورده برین اونورتر وایسین. آها یه خورده بیشتر. صبر کن ببینم موضوع چیه. هیچی بهار جان، قراره که از حالا به بعد 2 موجی جلو دوربین داشته باشیم. خیلی جالب بودا. اصلا جالب نبود، چرا اینجوری من شوک شدم؟ خیلی خوب، کجاست؟ بذارین من توضیح بدم. بفرمایید، منتظرم. چیز تقصیر یعنی اینجوری نباید میشده، ولی من به کتی اعتماد کردم. کتی خانمم که میدونید. دیدی گفتم کتی. من از اول گفتم کتی میخواد ما رو سورپرایز کنه. هی میگفتی نه. قربونت کتی جون، کتی کجاست؟ نمیدونم، ما که رفتیم خونه بود. خب ما که اومدیم نبود. خونه نبود. نه نبود.
ای خب عجیبه، من نمیدونم، اصلا فکر نمی‌کردم همچین کاری کرده باشه. یعنی بدون شما دوتا رفته بیرون؟ خب ببینی که با ما نیست، حتما تنها رفته دیگه. خانوما بس کنین، رنگ کردن من بسته. من کل لس آنجلس رو رنگ میکنم. سورپرایز هرچی داشتی تموم شد، بگیم بیاد. چه سورپرایزی؟